درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز سه‌شنبه 21 جولای 2026 هست و ما میخوایم که لایف تریدمون رو انجام بدیم روی نماد داو جونز. امروز اخبار اقتصادی خاصی نداریم، خیلی سریع میریم که چارت رو بررسی بکنیم و ببینیم که چجوری حرکت کرده و ما چجوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض کنم که تایم فریم روزانه رو میبینیم. من سقف و کف روز قبل رو مشخص کردم. دیروز دقیقاً این گپی که گفتم بهتون ایجاد کرده رو که حالا ما اون موقع که داشتیم نگاه میکردیم کندل صعودی بود و داشت صعود میکرد و دیدید که حالا صعودی کرد و ریزش کرد و کف پیروز رو کامل شکوند. امروز هم حالا فعلا به کف دیروز نرسید و تا باز شد حالا یه نزول کوچیکی کرد و صعود کرده. فعلا صعودی هست. حالا این گپی که اینجا هست رو باید ببینیم که آیا با بدنه پر میکنه یا نه. حالا نقدینگی های این پایین هم هست دیگه، باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. اخبار سیاسی و جنگ هم که فعلا پابرجا هست. حالا دنبال این هستن که بخوان برن سمت مذاکره، ولی فعلا جنگه. همچنان داره امریکا میزنه جنوب کشور رو. حالا یه سری از شهرهای دیگر هم زده، حالا فکر کنم شیراز و تبریز و اینا رو هم زده. باید ببینیم که چه اتفاقی میفته دیگه. فعلا امروز بازار صعودی هستش، داره صعود میکنه ولی در مجموع نزولی هست دیگه. خب نقاط مهم رو توی تایم روزانه مشخص کردیم. احتمال داره که اگر بخواد نزول بکنه این کف رو ببینه. ما بریم تایم 4 ساعته. خب لگ دیروز ما رو شکوند و من این لگ امروز رو مشخص میکنم. حضورتون عرض شود که دیروز این لگ رو داشتیم ما که با این دوتا کندل کامل شکوندش و با بدنه هم شکست دیگه. خدمتتون عرض شود که کف جدید ساخت و اومد به 50% همین لگ رسید دیگه و دوباره حالا نزول کرد. این FVG رو کامل پر کرد توی 4 ساعته. حالا دوباره داره صعود میکنه. احتمال داره که حالا بخواد اگر که این سقف رو بزنه، یعنی 50%ش رو بزنه، احتمال داره حالا تا این نقاط بیاد دیگه، حالا تا نزدیکای سقف هم بیاد. باید ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. بریم تایم 1 ساعتمون رو ببینیم. بله من اینو درست کنم. خب توی تایم 1 ساعته هم لگ مهم ما همین سقف و کف روز هست. البته این سقف بود که حالا سقف روز رو هم زد و حالا لگ جدید رو میتونیم این در نظر بگیریم. ولی خب سقف و کف روز رو ما داریم. حالا من این کف رو هم مشخص میکنم. اومد کامل به این اوردر بلاک کامل عکس العمل نشون داد. FVG های اینجا رو پر کرد، نقدینگی ها رو گرفت، داره صعود میکنه. من فکر میکنم که به سقف بخواد برسه و اینجا یه FVG داریم که احتمال داره که بخواد به این FVG برسه. این سقف همون 50% لگ 4 ساعته هستش که احتمال داره بشکنتش و به این FVG بخواد برسه، حالا پرش بکنه، حالا نهایتا تا اینجاها بخواد بیاد. فعلا نقاط مهممون توی 1 ساعته اینجا هستش. حدوداً 10 دقیقه دیگه بازار باز میشه. کندل پرقدرت، یعنی پینبار صعودی زده دیگه. بریم تایم 15 دقیقه‌مون رو بررسی بکنیم، ببینیم نقاط مهممون. بله حضورتون عرض شود که سقف و کف روز مشخصه. من این کف رو هم مشخص میکنم، نقطه مهمی هست. اینجا هم همین اوردر بلاک 15 دقیقه هست و این FVG های متعدد و گره های متعددی که همه رو پر کرد دیگه، نقدینگی ها رو کامل برداشت.
باید ببینیم که آیا میخواد ادامه بده. اینجا یه FVG داریم که میتونه مهم باشه، احتمال داره تا قبل از باز شدن بازار اصلا بهش برسه، تکلیفش مشخص بشه. نقاط مهم مشخصه توی تایم 15 دقیقه دیگه. ببینید به این کف که رسید الان، این آخرین لگ نزولی ما بود، شکسته دیگه به سمت بالا، شکسته به سمت بالا. فعلا میتونه که صعود بکنه که اگر این سقف رو هم بشکنه دیگه، حالا میتونه تثبیت بکنه که بخواد بیاد حالا نقدینگی های بیشتری از این بالا رو بخواد برداره دیگه. فعلا من صعودی بیشتر میبینم بازار رو. بله الان دقیقاً داره میرسه به این FVG. ببینیم که عکس العملش چیه به این FVG. میتونه همینجا اصلا بیاد یا نقدینگی بالای سقف رو برداره بریزه، یا همینجا بازی بکنه و بعد اصلا بریزه نخوادم بره بالا. این هم میتونه انجام بده. بازار اصلا همش احتمالات دیگه، ما احتمالات رو بررسی میکنیم. من تایم 5 دقیقه‌مون رو هم برم بررسی بکنم، تایم اصلی خودمون. خب من این سقفی که مشخص کرده بودم حضورتون عرض شود که این سقف دیگه معتبر نیست و این کف رو من به جاش مشخص میکنم و چون فعلا سقف معتبر دیگه ای ندارم داره حرکت میکنه، همون سقف روز رو در نظر میگیرم. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. الان فعلا من توی این رنج هستم، سقف روز، کف روز. حالا این کف های مهمی هستش که من دارم. خود این کف با سقفش که حالا هر جا ساخته بشه واسه من مهم میتونه باشه دیگه. یعنی آخرین لگ من این لگی که حالا فعلا تکمیل نشده دیگه. باید ببینیم که آیا خدمتون عرض شود که به این FVG میخواد عکس العمل نشون بده. FVG هم اینجا داریم، یه اوردر بلاک هم اینجا داریم که میتونه معتبر باشه. میبینید الان رسید به این FVG، یه نوکی بهش زد، یه گره هم اینجا داشت، داره میاد پایین. بعد ببینیم که توی باز شدن بازار چه عکس العملی از خودش نشون میده. حالا فعلا ما نقاط مهم رو مشخص کردیم. معامله دیروز هم دیدید که چطور پیش رفت. ما حالا سقف رو که هانت کرد، یه مقدار اینجا بازی کرد دیگه. من وارد معامله فروش شدم که اومد تا تیپی 1.5 ما ریسفری کردیم تا نزدیک ریسفری هم میبینید اومده، ولی خب دیگه خدا رو شکر تیپی 2 رو به ما داد. ببینیم که امروز چجوری عمل میکنه. تقریبا حرکتش مثل دیروزه، میبینید دیروز هم همینجوری یه مقدار اومد بالا، بعد اصلاح کرد، بعد پرقدرت رفت بالا، سقف روز رو گرفت، بعد ریخت. الان هم داره حرکت میکنه سقف روز رو بگیره. باید ببینیم که تو تایم باز شدن بازار چه عکس العملی نشون میده. من فعلا استاپ میکنم ویدیو رو، حدودا 4-5 دقیقه دیگه بازار باز میشه. با باز شدن بازار مجددا در خدمتتون هستم. با درود مجدد خدمت دوستان، حدودا 50 ثانیه دیگه بازار باز میشه. منتظریم ببینیم که عکس العملش چی میتونه باشه. ببینیم آیا سقف روز رو میشکنه یا میخواد که ریزش بکنه. و اخبار اقتصادی خاصی نداشتیم. اخبار همین جنگ و فعلا تهدیداتی که دو طرف همدیگر رو میکنن. این سقف الان مهمه، ولی خب چون نزدیک سقف روز هست من همون سقف روز رو در نظر میگیرم. چطور حرکت میکنه؟ داره حمله میکنه به سقف روز مجدد مثل دیروز. احتمال میدم که بخواد یه مقدار صعود بکنه، چون آخرین نقدینگی هایی هم که برداشت نقدینگی های کف بوده. خود این اوردر بلاک معتبریه، چون باعث شکست سقف شده. خب الان این سقف برای من خیلی مهمه.
خب نزدیک سقف روزه دیگه، نکنی قشنگ این نقدینگی اینجا ایجاد کرد. بله اینجا نقطه حیاتیه دیگه، باید ببینیم که چطور حرکت میکنه. تو تایم 1 ساعته ببینید جای مهمش رو برداشته دیگه، یعنی رسیده به اوردر بلاکش، رفته بالا. تایم 15 دقیقه هم شکل کندل ها نشون میده که بخواد صعود بکنه. من میتونم بالای اینجا وارد بشم ولی وارد نمیشم، میذارم برسه به سقف ببینم این کندل چطور بسته میشه. خب پرقدرت داره بسته میشه. اگه استاپم جای بهینه‌ای باشه میتونم که وارد بشم. بذاریم ببینم این کندل چطور بسته میشه. اون کندل بعدش هم یه اصلاحی احتمالاً میخواد بکنه. خب اصلاحش انجام داد. کندل بغلیشو اگر سقفشو بزنه، اون کندل بغلیه رو، من وارد میشم که استاپم جای بهینه‌ای باشه، اگر که بتونه بزنه. حالا من این ریسک رو به جون میخرم دیگه که بالای سقف کندل بغلش وارد معامله بشم که هم زودتر به تیپین برسه، هم استاپ هم جای بهینه‌ای باشه. میتونه هم سریع حمله کنه چون نقدینگی بالاشون داره، سریع حمله کنه به استاپ رو بزنه، ولی حالا من این ریسک رو میکنم. تک معامله روزمون هست. خب فعلا اصلا وای میستیم دیگه چون مشخص نیست، من متوجه نمیشم ازش. من فقط هدفم همون که خدمتتون عرض کردم، فشار فروش بالاست، روند نزولیه یه جورایی. حالا فعلا که تو رنج هستیم، ولی آخرین حرکت های محکمی که کرد نزولی بوده دیگه. من یادداشت میکنم نکات مهمم رو. من فعلا اینجاها وارد معامله نمیشم حقیقت، به خاطر اینکه حس خوبی ندارم بهش، چون هر لحظه ممکن است همینجاها بره بالا. ببینم لگ جدید چی میزنه. با لگ جدید تکلیف خودم رو روشن میکنم. الان یه ذره معلوم نیست که چی کار میخواد بکنه. سقفش که همینجاست که حالا نزدیک سقف روز هم هست. یه FVG اینجا داریم، اینجا دقیقا یه FVG داریم. اومد به این اوردر بلاک رسید و این FVG، حالا ببینیم بهش احترام میذاره. اینقدر معتبر نمیبینمش، ولی البته چون همپوشانی داره با نقطه باز شدن بازار میتونه معتبر باشه خیلی، چون نقطه باز شدن بازار خیلی معتبره. بله پرقدرت، بله چقدر سریع احترام گذاشت، مثل این که همین کف معتبر هستش تا حدودی. یکم بیاد پایین تر من میتونم یه ریسکی بکنم. بچه من یه وارد یک معامله خرید شدم، اینجا ریسک کردم دیگه. اینجا چون نقطه باز شدن بازار بود و یه FVG اوردر بلاک هم داشت، فکر میکنم که معتبر میتونه باشه. نقطه ورودمون میتونه بهینه باشه، میتونه هم پرسرعت بیاد بزنه دیگه. حالا انتخاب ما بوده دیگه. بله پرقدرت داره میاد بالا. امیدوارم که حالا
تیپی 1 ما برسه، حداقل ما دیگه ریسک فری بکنیم دیگه. اگر بخواد بره بالا، نقطه ورودمون بسیار بهینه و خوبه. ببینیم این 40 ثانیه چجوری حرکت میکنه، آیا دووم میاره. فکر میکنم که دیگه دقیقا به تیپی 2 ما برسه. خب ما 1 دقیقه‌مون که قطعا گذشته. بله، تیپیمون رو میذاریم. تیپی 2 مون رو گذاشتیم. چون اینجا نقدینگی ایجاد کرده، میتونه که به این نقدینگی ها برسه، ولی اصلا باز هم تصمیم گیرنده بازاره دیگه. فشار فروش به شدت زیاد هست روش. حالا این 2 ثانیه ببینیم که چطور عمل میکنه. بله، خب کندل خوبی بست تقریبا، ولی بازم باید ببینیم. این به همون سرعت که میره بالا، به همون سرعت هم میاد پایین. نوسان زیاده. نقطه ورودمون نقطه ورود خوبی بود. استاپ ما جای خوبیه. اگر استاپ ما رو بزنه، یعنی دیگه اصلا کلا این سناریویی که ما چیدیم فیل میشه. خب ببینید تا کجا اومد. تا کف کندل قبلیش اومد پایین، دوباره برگشت بالا. باید ببینیم که من فکر میکنم بخواد اون نقدینگی های سقف های تقریبا مساوی رو ببینه، ولی میگم بازم بازاره دیگه، اصلا مشخص نمیکنه. ببینیم که خب کندل خوبی داره بسته میشه. خب کندل خوبی بست. بله، خب سقف کندل های قبلش رو بس پر سرعت. فشار فروش انقدر زیاده، هی میزنه تو سرش که بیاد پایین. هر نقطه ای رو که رد میکنه به یه نقدینگی میرسه، هی فشار فروش میاد روش. الان سقفای کندلای قبل رو زد، فشار فروش اومد روش. این کندل چون کندلی هستش که کندل 15 دقیقه هم باهاش بسته میشه، کندل 1 ساعت هم باهاش بسته میشه، میتونه تعیین کننده باشه که چطور میخواد حرکت کنه. فعلا داره میبینید یه حرکت دوجی، حالا داره پرسرعت میره. بله پر قدرت داره تبدیلش میکنه به یه کندل سعودی، همه کندلا رو. بله رسید دیگه. ما ریسکیریمون رو انجام میدیم. حالا دیگه بازار میدونه با معامله ما. خب ببینیم کندل 1 ساعته چطور بسته میشه. ما رو کندل 1 ساعته بمونیم. خب به صورت حالت بلا تکلیف سعودی بسته شد، یعنی دو جیم بار دیگه. حالا ببینیم که آیا حرکت رو به سمت بالا انجام میده یا پایین. ببینیم اینجا میتونه این FVG رو تشکیل بده. این FVG خوبی میتونه بشه اگر که FVG بشه، یعنی اگر این بره بالا اینجا یه FVG تشکیل بده. خب بریم برای تاچ شدن. اگر که برسه به TP ما، بله میریم برای تاچ شدن. یه همت کوچولو میخواد. بله معامله امروزمون هم به سود نشست با یه مقدار صبر و ورود خوب، چون خیلی محکم دوباره برگشت با این، ولی خب نقطه ورودمون خوب بود، استاپمون جای خوب بود و تونستیم که معامله رو به سود برسونیم و تیپی دومون رو گرفتیم. این هم از معامله امروزمون. بله دیدید که معامله امروز هم خیلی جذاب و
پر چالش بود دیگه. یه جورایی صبر کردیم که اون اصلاحش انجام برشه، به اون نقطه مورد نظرمون برسه و چون حالا من مد نظرم بود که رسیده بود به نقطه باز شدن بازار تو اول روز، بعد دیدم سرعت حرکتش به سمت بالا هم خوبه، من اون ریسک رو انجام دادم. نقطه ورودمون خوب بود، استاپمون جای خوبی بود و حالا یه مقدار نوسان داشت دیگه، چون خب اول حرکت که وارد میشین خیلی چالش داره تا بخواد حرکت رو شروع بکنه، فشار فروش هم زیاد بود، ولی خب خدا رو شکر تونستیم که تیپ دومون رو بگیریم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و زنگوله هم بزنید که محتوا تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.